سلام. توی مریضایی که سنگای کیسه صفرا دارن و علامت دار هستن، سایز سنگ برای ما مهم نیست و موقعی که علامت داریم چه سنگ 2 میلیمتری چه سنگ 3 سانتی متری حتما باید جراحی بشه. توی بیمار امروزمون التهاب لوز و معده داشتن، ERCP شدن و بعد 3 هفته برای عمل جراحی کیسه صفراشون مراجعه کردن.